سلام علیکم دیارین نازنین دوستین نور ماش برنامه خوشنون من به یه بخشی از به تاریخ ده یا به تاریخ قدیم خوشنون مردمان وی دین وی مذهب وی باورین ده برو از اسلامت برو از زرتشتیتین و از چیز باور چوجت چه دومن خدای چه دومن پیغمبر چه دومن کتابی فهم بیتس هیچ قومی هیچ مردم نستده پی چیز باور به معبد یا یه باور خوبت خورد یا پیدا چوز معبد هر دین هر مردم یه دین بند یه خدای بند یه پیغمبر بند ده پیو باور و باورمند و بیو پرستش گشت خب خونو مردم مثل ایده خود تاریخ قطع یکس ده این خاله نست یعنی دیو مثل باید پرواز زردشت پرواز اسلام باید دین واد جوید یا دین چه دومن دین دیجا دوستین ارد یک کتاب دومیده شوی هم میده نام آشنایی با مکتب وحی مسیحیت لبخلا کتاب اما یه بخش یکمم کتاب درباره سر قدیم آریایین دین خب یه دین چیز وادش از تاریخ کیش زردشت میری بویس نوشتن گشمنند کتاب پور داودند شرع اوستا بعد هم کتاب ده آشنایی با مکتب وحی مسیحیت بعد این کتابین ده یک دین ده ماشش قرار ده نقل سکنم چخ سکنم یک دین مترایزم یا یونانت متراس خود چیز خوبت دین روشنایه دین مبارزه مقابل دروغ لفت بی عدالته بی نظم دنیا دینی ده دنم دین روشنایی است دنم دست پیدای ده از دوره اخوامنش تاشتید ده دنم میثرا هده بعد زباره متراس شو شچ لبد مر لوین اما حقیقت نمی ده اوستن سیفتچن میثرا قال خونه نزفه مس میث یعنی روشنایه روح پس اکید خدای ده دنم روشنایی تا دنم روح تا این چیز وجود دین چیز خاصیتیم ویت آیا ایده یه خدای وجود ایده الیوست شماشت دیو جنو مردوک دیوین جنو یونه ایده پیغمبر وجود زردشت جنو دیو جنو ایده یه آیین وجود یه سوال ده
ام سوالرد اگواد آدمین دیانت مطالعات چوش دین چشیج تمرد جواب دادو بیورد لب قینه کشت یلاب لوین ده اید پیغمبر ودش یلاب لوین ده اید اسلاگر ودش یلاب لوین ده اید خدای ودش یعنی خدای جنوبین پرستش دی چوش اما لب دیم دی باورند ده مهر یا میثرا اید خدای نودش دمست ده خدای ایکا خدای ودش ده بعد زردشت رو قبول سکشت ایکو اهورا مزدا این مثل ده باورت ودش ده خدای گنست غیر از اهورا مزدا اما میثرا لوین ده اید مزعر خدایه یعنی ده خدای ده هر یک باری ده آدمین درونند حلول کشت ار آدمین درون تایید ده بعد یه شخص از دیوان وردی ده به مقام لب بلند فروبته ده از دی جمله میثرا یا میر بعد یازد عیسی مسیح بعد یه گروه غالی شیعه ده ویواندست که باوری ده که خدای امام علی حلول چوج بعد دروزیه است لبنان سوریه ریکشه ده از اسماعیل جدا ستن یک دیگه پند ده لوین خدای امام الحاکم به امر الله حلول چود حاکم مزعر خدای بود خودت گپینین یه بحثین باورین اما ماش گپ نور میثراته یا یکی دیدهش نور مهر ده تلوین اما میثرایت مهر ده خیرتا دیوان فرق از یک دیگر بعد از سالیان ده یکی میثرا اندیس و ایران و اینورینج ایران و تر بابل سفرابد تر مرد سوده ده هدن ده چسینه ده ایدیگ ده علایم ده نشونین خیر قطعی وث درد یه نوم ندین شمش خدای شمش یعنی ده عربی ده نور شمس سلیوین و ده خدای خورزازین شمش ده یه تأثیر ده ایده دیانتان شمش پرسته یعنی ده بعدن ده آتون مصرنسا وعدی مس ایدن لب قریب یفقته ده اخناتون یا ده یوس فرعونیم بعدن خیر خدای تفهمد ممکن یا ویف تأثیر یا دیف تأثیر ده یعنی دادین یک داده ده فقط خیر مقدس فهم تو و تا خیر پرستش چی دو بعد تأثیر فروبت مسیحیت ده اداید مسیحیت زمانی ده از بیت الله مند از نورینج بین اسرائیل تا فلسطین از ایدن یاد در روم یدن ده لب تأثیر مسیحیت مترائیزم تأثیر اما اساسی که ده مترائیزم خوب سرانگ پیدا سوچ من کتابا لفت ده آشنایی با مکتب وحی مسیحیت ده مثل مسیح جنو یه غارند یه تاریکند شب شتا چله زمستونند پامیرند یه غار درونند به دنیا یاد کتابند راستاوت پامیر نوشتن همه پامیر چون یه غله اوزه مش نفهمم بده
شدم جای پامیرند اد اسنان صد جن پیدا صد جن ولی دیده چوپانین دوینین یدین مردم نقل کنین مردم توفاز از این حسین دین کودک نوزاد وینتا و ایتردم بغور درون دیدین ادغار نورانه فقط از نور دم درونند ایده این مسیحیتن سیده گو عیسی مسیح بیت الله من تولد شده تا مجوسین تحفظ از این خو سین و کودکم و وینتا یکی از این داد خوبت دیویست ده مترایزم مسیحیت یکی از دیکم روز پیدایشند ده تأثیری است خو تا در کریسمس خو در سال نو خو دیوین مشونم خب مش گپ اد نیست مش گپ اده پامیر دین ده خب مردم ده بیدن سلیوان پامیر یعنی داد مردم ده داد قومین نورغلس آریای قومین زندارید جنتا یکی دیوانت یکم بار دیو درونم پیدا تسوید داد دی باور قطعی ده گوی مترا ات خوبت مظهر خدای ده نور خدای ده ات برزمات داد و دیو باور ایکی ده خیرتا مترا درونند یه دوست دیو درونند یه آشت دیو درونند ده ایکی نور ده خیرنسا ات مترا درونم مسیست یه دین دراز وقتیت ده مردمان ده دیانت درست ماشت سرانگ فهمه میده ات دین دیوان دیانت ریز یه وز ده ماش باورینین ده یاد سردت خیرت باور ماشنسا یه وز ده سرغلا نشونه ماش پامیر چید پامیر چید میزجن غیر از دیده ماشولی و میده اگه عصر قدیم اندیم به تسمیش خبادین فوق چیزا دیده چیدند فکر ده تچوش ده از ده تماش چیزی ده دایم قدیم اند در روز ببیر یه کوز جیر و خدار جیر جنو خباد و بیرین چینچم و وین لود آبشین جنج یا بارون در روز و دادا در چی درون ایدت راستا و کانالیزاسیون جنو کانالیزاسیون جنو ید نشتوید تروش خو ایدت تردرتوید یا من ایده آبشینم ورده ده خو پیت مزنیین مثال ده ایگون سور سوت یا ای چیز معرکات سوت یه مردم خلاص مزنوده ایده شات راستا و قولری نداد تمام پوم بود ایده نشتوی خو توید چیزی ده ایو از اساس کاری ده نور معماره یا تکنولوژی قطع نور تچسام کورین تچوش که یکم چدین تچسین کانالیزاسیون یا کانالیزاسیون ایده پامیر چدین از لب قدیمت باش اما ای که در روز خوبت چی زرد روز ایو خو معلومه ده چیدن دین یاد داد پامیر فقط این داد شتا جایی پامیرند یاد سین داد ده ای که داد لکه نشتیست دی چیت کشکشت اما غیر از ده یک چیز دند فانکسیا دند یا وظیفه دند اکید واده ده اید از وجد تشیسه ایدی که غور جنابه یعنی ده مترو اکوام غور درونند بدنیات سیادش تولد سسوج ایدی که پامیر چید روز مس اکوام غورند اکوام غور غیف جنابه تا ایده دین ایدیس که این تمیز جده از وجند تشیسه اکوام غور ایدویست ده متروی من تولد سسوج اگر تماش بینید ده تر بیت الله مت تر فلسطین تا اسرائیل سید غلط گمیس شدین ایدیس که گنبده شدین موزین ده عیسی مسیح من بچیدن تولد سسوج یک بجنو شدین غل موزین خب هد دین در روز وقت مردمند ده دینر باوره ده باور خشده سیودت خشده ده یه
det dinande lapsådat din vod. Den نه محراب ودت نه مسجد دم ودت ارتان وارد ده صلاة خودشی دمس عبادت کشت. ده عبادت چیز ود. ده عبادت راستگویی ود. از دروغ بیزاره مردم مرد گندگی نفرب تو ایچر گندگی ما کشت. دین وعده ایچر صداده ایده خو وعدات ایده خو عاد وفات شده و این دند اگه تلوینو شجاعت مردانگی دند ایده مترا خوبت ای طرف داره ایده مردانگی ده خو حق زشتو خو حق طلب تو اید ای وست ده نشونین اگداد ایده وفت مرتبه دند ده آدمی بسر بلند مرتبه سفروبت ایده نور ایده وف مرتبه یا افت حدود دین دادین مذهب اسماعیلان دی مستادی است دادین بعد مسیحیت دی مستادی است هر دین دیگه مستچسید ایده وف مرتبه این یا صوفیان دین اف مرتبه عرفانند پهلوانند اف وف مرتبه این ده توپ استاد فریبتو ایکد وفت تر هر دین دیگه ده نور بیفتی تاثیر چچوش اید از مترایزمند یادچین خلی آدم ده دند عبادت چیدو ایدسی عبادت نظر دنس دند عبادت عمل عبادت دند ایده تو باید راستگوی و تو باید چه ظلم که تو باید چه اقهار و تو باید ایدسی بیشوج آدم مستویده خو حق از دیگرین زیز بعد استین الافگا باورین دنده ده خیرت ارمت چیدو یوتسرت ارمت چیدو شات توزا نگاه چیدو زمادرت ارمت چیدو ایده دادین ایده چیزین ایده تو نوریتین ماش درون انغالی است یه وس خصوصیتین ایده ماش پومیری چیدن سا ایکی دیده ایکو کتسور کتسور چیزید ایده غیف ایده کتسورن تر چالا کاجسا ایده ایدسگه محراب جناب ایده مسجدین نور ایگه محرابا مسجدن سا ادمس از بابلیین تر عربین یادچین و عربین اندزوش و لپرو از اسلام مسیکد محراب دیوان بود ایده ایده محرابان ده زوشچین ده تر بابلت تر آسورت کلده مسید از ایده دین مترایزم قطع دید جن ایده تر ده یوتس دین خو ایده یوتس ثودتا لبدین وقت عبادت چیداوند هم بختن یوتس بدید و ایکی دین تر ده یوتسین نوستت عبادتین شد بنام مترو بنام راست صداقت بیزار از دروغ و مردانگی در کور نفوده دین مسجد و دین معبد و دین کلیسا و دین آتشکده و در کور در نبود اید بعدین ده زیدن تیست خود در روم یاد در اروپا یاد در اروپا را در بعد معبد در کنین در بعد مسجدین جنو نور مسجد جنو کلیسا جنو جاین در کنین پرو ادلا صدایت بود موبد نبود ده نورش پیرت خلیفات زد یا ایده پاپ دادین ده نود لب صدایت بود ایکوی آدمی ده ایک چیدم کتنک تا ایک چید کتنک اندوید دیدی کر به چالک درون ایده نور امام مسجدینم پیش نماست اید مثل ده ایک از دنده زوشچن ایده ایک چید کتنک اندوید دی در ده چالک درون یاد سپی کتور ویرد اتا ایکوام دهای ده یا دهای خیرت نیکت سفد و میشهید تا داد چید جماعتین بس دیت ده تکرار شد بعد ایگه خصوصیت ماش چدینند ایکه دیده هیچ چیدیم چید نست ده وند و دوه تر خیری کزی تنختیز یا خاور یا مشرق ده سلیوان ترید عجثیت نسید دیونجا دیده اید خیر به پیچ باید دوی اید معوید
دونجا سارا که یست ده برو از خیر جای نوپیت زند نشتیست بخیر باید یوم عدید یست ده ثیر زوادین یست ده بجین زوادین اده اد باید خیر بپیت زوش ماسود نو خیر زنشتیست بعد چیزی ده ایت شاید تا خیر بپیت بجین نزوادین الاب جویی نرده زمستونین دویم زمتين ثير دو بعد ده جالد قوق سابين خير ببيتين ثير ندو ساركين وقتت برو از خير يو ويگا خير دگاش در نيستو ورده ده ستين خو زمتين ردين ثير دود خديرا يو من چيز تدين چدير تدين اكوي چدير تزوادين از زبوبي وسين چير از زبوبي پت دوين از خير بيت یو باید پتاوش معسود خیر نشتیست تو نوریز غلط مسماشن رید جنه ده بس خیر نشتی دو وقت صلوات لوین یعنی ده یا ایکا درودی ده و می پیشکش چود خیرارد یاش نور در مسلمانی گاشتن اما و مسلمان اللهم صل صلوات خیرارد سلوین چیز روان بوین خیر روان بوین نو ده خیر نشتیوید اللوين ده صلوات بر محمد بس خير نشتي دوات اما هم خير روام لوين دون جاتين دي چوجه ده مسلمانين بديو معرفين لاكي ده خو كورداد كنين بعد چيزين که ماشن يست سمبولين ده تسروك ده دو تر اروغن تسرو ده دو ايومين تسروك ده دو الاب جوین اندیون در میساس ده اکاویف درخت ده از دودت بوب رید جنسا کینا درخت ساوین تروامس سروک دادین در خو جید سروک دادین خودودت بوبت بیف خو ارتانی از دنیوت ستیج ویف نمته سروکین دادین ده فقط از مترایزم تونوریز خلمس ماش درون رید جن سرو پدید اد از مترایزم رید جن تروپدیدن ده فلسفه چیز تروپدید ایدن مرداد سمیر تو بعد آرامیت بند و تروپ سپدین بعد آرامیت ید ایده مرداد ایده چیز یوردم نکشت ید معنی ته تسلیوینه ده انوید ده مرداد ده پون روح کشت ده قابر روح کشت دادین نیست دونجات مترایزمند ایده موجن آدم دمود و دیگه چیز قدر و نرید یادین تیزاتیم و داد ست ببیر دیون دست باوری دیوان بوده یه ایگه زندگی سرکشت خوش گیمز و ده یه تر ایگه دنیای ده یا دنیای امیشه گیتسه ده اول تا ست ببیر یا غلا دالیس خودم ست ببیر تیست روی تباد به آسمان سود دست باوری دیوان بود دین ایده تسرو پدید یه دیو مردمی نرده ده ایک دی چیدن دین دادسه یه دیورد چیزی ده ماشن لوین تر غام نلوین تر لوین بعد از آرامیت یدین ویف چیدن ده غام تسیو به تر زشت یدین لوین تر زشت ایک تر یه رنگی ده یا ایدیس چیز ده ای چیز توزاده نکشت بعد یدین آرامیت بعد ایده چیدن دیو غام دورن دیو پوشوک زنین دیو پوشوک توزا کنین دیو چی توزا کنین بعد از و یدین اکیدن یه تراو پدینین یدم تراو تسپدینین ایده ترجن بنستو جات ایده غم بنستو جات ایکس ده چیدند ایده اکیدن غامت مصیبت زاسوچ یه دیو جات ایده توریکی ایدن روشنایی کشته که تراو ایک نور مقدس ایده مقدس ده تفهمم قرونمس نور مقدسیت جنسه دیجات ده ید ای دیو مردمی نرد دیو روشنایی دیور ویرد دیور ده مردارد ای چیزت کورچی دو نفردید ید ای میو آدمی نرد ده ای کودند مادر زندگی تسکنین میو غامت میو تره بنستو بعد ماشن یست یاد سرد ارمت چیدو بده یه چای ده اریوز نتافت لوده وینده ارتان اریوز
Zatoft within dum pedartan jafs, like a shorge kinin de yobodik de yots and matoft ar yots arthir matoft, porshujir kash savidvam te mapoft, tofte de dadin yots in dadin muqaddas. Yots rajd jiz بيوتس نبيدين بعد شاتس غش جدونا لكن تلوين ده دیدار خدای وینش هر شاتس دایم پامیرن تفتو ممکن نبود خبیتین سزنود خونادین در باله فست هر شاتس ممکنت نبود هر چیزین سزنود ایده خود زنود جنین سفود دیم پالن دین دزنود پالن دین دزنود تا ایک دزنودجن ایک دم زنودجن خاتین دم وید نگردیند لیدین ده مردم استکوف خات برازین لیدین ده خدای دیدار بین خات باید غشت مسعود دروغ لفت نبود مردم دروغ نلود فانده دو نبود سفتو نبود دادین فقط زبایی نرد یفتچن خب مترایزم دین نست ایدی هایینت دین اکویده وند به مردم کار وند لفده ده مماکه دماکه مکند دماکن آیینند دسگنست مترایزم زردشت دادین آیینین دیوند اخلاق دیو درونند داد مردم اخلاق وارین نایتا امر نکنین نلیوین در ما میکنید میماکید داد اخلاق تر وارین تو پونتر دویسین خو بالیوین می پونتی متوتیده یم تونتو اخلاق یم تونتو صداقت یم تونتو راست کوره اما دتو نلیوین ده من گنایت من ده بیشتت من ده دوزخت من نفهمم چیزا دادین اندنست مثرایزمند مثرایزم لوم تمرد لب صدایت دینید اما فقط اخلاق قطعید مترا اجت دعوانا کشتده ازم از خدای خیزیتش خدای ما باخچه ازم تمردیتش رانه ما تمرد ازم دیوین یو نلوفت یو لوفت ده امیک میو اخلاق هم فقط دنده کار اخلاق قده خب بعد از دیده زردشت پیدا شد زردشت یه اصلاحگریه یه مثل ایده تلویزیون پیغمبری زبور دعوای پیغمبری به موبدین تکنین هر بدانت موبدانت نفهم دادیم فکر چه چای داد ولیوین دیو پیغمبری خوب سیاد اصلاحگره ایده آیین مترایزم دی اصلاحگره یا ایده ایلاف چیزی ده درون کینات سیتویف زود نو گاپین ده درونم ویرد دیجات ده اگه اخلاق جامعه علاقه ما بیست فاسدت مسعود اخلاق اساسا دیوند دیو کار درس راست کارت اخلاق دیوند ایومین دیوند لباس ایوم یعنی جشن یعنی خوشه دیوند معتمد نیو داوت خفر کرده دو عجب دیوند نیست بعد دیو ایومین یه شراب کنین از هومه یه واشده هومه ده نور بازین لوین ده ایدگوه که ماش همه جاکی کشتسا از دنده دم خوبت مثل برزینه تا ایک به خدای نمت مثل وگه ها اکبارگه خدای نمت برزین نده نور شراب برش مثل ام خجات برزینت ام دیگه این جاتسا برزین اید مثل ده کزیدند یثچن دیوان بعد خدایین است خدای نمت اما قربانی خونه دیوند چت نیست دیوند که پخچن یک به هر چیز خوب است سخارین خدای نمت میست یک به وارین بعد از زردشت پیدا تو داد ده زردشتن ده آیین ده دین قبول نکنین اید لوین ماشر نیست خب زردشت دیز در ایرانی ده نور ایرانزه ترید خرجای وریده ترید موبدیم بعد از دی پیدا ساوینه دی دین کنینه دی باوری انصاف بدار کنینه تا اکیدن دیده یه دست مثرائزم صاف جدا شد بعد از دیده تورانت ایران مثل داد دیون ذادین انسان داد ذادین فقط
ایده مذهب ده دین جاده دین داد ایده ایرانیین دین زردشتی بیوند تورانیینند ایده وادی مسخوبت اوریای نژادیم ورد اما میو دین مترایه ایده دیوندی فقط دیو زیدت و زیدت ایده دیون لشکر کشید زیدوت بنستوت کالش چشتو فقطند ایده دین جاد بعد خونونه تا وخونه مس لب ذادين دي بين ارستين خب لابلوین ده اید کوی لال جادت لابلوین دیگه شکوشم تید یک بار شکوشم وخون مدستد یک بار خونونه مدستد اما اساس ذات دیوامس که دین ده ذات دیوامس ایده وخونه لب دینین یدین یعنی وخون از خونون کده لب پلورالیست ایده دیوان لب دینین یدین ایده دیوان ام زردشته ام ممکن مترایزم مصرید جنگل وید ایده گبرکون دیو تلیوین تا گبرکون ایدین معلوم نیست دادین او زردشتین یا دادین مترایین بعد یدن سر اساس غلا دین یا بودیزم ایدن یا بعد است یدین دینی ایده بت پرسته بی خدایه و خونه دیگر فقط یک جو وردن یک دیگر قطع زندگی کنید اما بودیستین پروتینی کسده خوش کنید ایده خود دین فراخته ده دومانه کنید خود دیوسین خوشنونت در دیگر جایی مثل دیوسین ده اساسه خوشنونت و خونه ذادین مثل ده چند او ذات دیوان تاریخ ده تاریخ قرون وسطای و سردنویکوی تاریخ هم ذادین انتسیست دادین فقط دین تفید اما وخونه مثل ارچون دی مبارزه بودیستین اینجود دیگه اینه اتواری دین خو فرهنگی نرید سوود اکید فرهنگ مترایه دیو درونن دیو اکویت رید جم ودت اکدت رید ادهشه چه غلط که مثل پامیر چدین نیوه دنشون کتسار ایو دنشون اکید خیرت شدت دیورد ارمت چیدو دادین دنشونین ست ده دیگه مردمینند دیو علامتین دیو بیرق تجسید دیوند مست لب دی دولتینند اما الاف دولتین ده دادین آریای دولتین سه دیوند یا شیر دیو نشون یا خیر شیرت خیر دادین غلط نمیسی که علامت مترایزم این رید جنه ده در دیانت دیگه دیانتین تیمس تاثیر چوشه ده غلطین داد ریدجن ایران بیرق شیر خورشید هندوستان بیرق شیر افغانستان هم تا در روز وقتیت ایده یه خیر آخر بیرق و یه علامت خیر بود ایده دادیم فقط داد نشونین ایده دادین علامت مترائزم غلط که مثل دولتین ده مثل تاثیر دیوان ده یا داد دولتین از دیوین خبر یا این بی خبر یا دفامین یا نفامین ایده ایداد علامتین ایداد تاثیرین غلط که مثل دیوتی است اما ماش خوشنونند فقط پامیر زمینند دیو تاثیر از فقط لبده مردمند پروسولین غلط که مثل دست گفته ده ایچه خدای ده قسم نخوده ایچه قرآن ده قسم نخوده ایچه چیزی تین قسم خیر تین قسم خود یادس تین قسم خود که خیر مثاوی که خیر مزید که یادس انفاوم ایده دادین این فقط علامتین و نشانین دین داد و دادین فقط از مترایزم ریدجن مترایزم اند تاثیر فقط دینین درونن چیزه ده تأثیری است ایچ دین دنیا را نستده یه علامت تأثیر گذاری مترایزم بتمافد اما لب تأثیر دند مسیحیت ده اونجا ده قریب 300 تا 600 سال اید اروپایند دوی رسم دین بود مسیحیان انسان ارتسون انسان چود ده بدال چیدوی نفرداد دادیم واسطه اگه خود دین بود مسیحیت بود خو ویدین ده مترایزم درون سرانگ مثال 25 دکابر و 25 دسامبر ایده روز تولد مثرا خیلی 23 25 روز فرقی دند
إذا ماشان خير بچور غلط مستليفام أكيد خير بچور إذا يوم سر دروس شابند إذا يا شاب چلا ومسليفام سر دروس شابند سرشتو شابند مثرا يوم مهر تولد صلچين بوبلت بين النهرين عند ديفند روز تولد شمش يعني ده خورشید یا خیر تولد يد ديفند أيام فود مسیحیت دین شد روز تولد عیسی مسیح اگر نه عیسی مسیح به تولد تلیفنده یا گوید بهاران تولد صدش دین شد در دین تزوشت بعد دیو مهرابین نده زباین دین دیورد سمیزد دیوین شد ایده در وستایت دیوت و دیوین شد کلیسا ای وس دیو دلب تأثیر دیو تچوش یا بابا نوهل یا سانتا کلاوس ده ات خوبت مسجسید به پوشو خوب جریب اوید زون چیدو کل جریب قال ارانگ دامش بومیر جریب یا باکول ده سانتا کلاوس هم وکالت تا یا قال ارانگ دامش ویفچن روشون باکول خلطه به تردام دا کودکی ندیو در چیز صداکش یوغال ارانگ دا اکید ماش گچ دادین فوقت ده دیو کس ده زولیک چیزن انجام خطاب به غلایت بدیو دوها خو 12 آوریون عیسی مسیح تلیونیو 12 شاگردین مهرم ود مهر از دنیا توی لودی ده مردم نجات داده و جات مود خوی زید عیسی مسیح مثل لوینده عیسی مسیح تزید و مردم نجات داده و جات اما یک باور ده دی مسیحیان مسلمانان باور دارن عیسی نزید یا یهودا بوده ده عیسی جایتیم وزید که افسر روم دید تریش بشکی بوده عیسی نست ادا یمن یهودا خدای گردند عیسی جناب وزید اگر پس یک دست گیت سوید پس عیسی مسیح مردم جات خو نزیدش دین از مترائزم اندزوخ شو وجود در داخل دین اندیویدش ده مردم دی ایمن نبکنین ده عیسی پیغمبر صلیب تسو مصلوب تسو تما گناهی انجات ده خدای وی یادت تما گناهی انتمر بخشش کشت مهر لوین ده بعد از میدو به آسمان توید اصل و واصل صد خیر قده ده کس به خیرن یوفت جنس بود به خیر خو فریب به خورشید خو فریب مسیحیت مثل لوینده عیسی مسیح بعد از میدو 40 روز بعد زنده شد خو به آسمان شد دیگه دادیم فقط تأثیرین ده متراهزم دین و تأثیرین دیگه دین انتظا و غلطین ماش درونن داد ماش فرهنگند ماش زندگنده دادی یست اما از دیو ماش مذهب ماش باوری نرد چیز زیون نیست دیجات هرچند دایین اسماعیل از دی جمله سر اساس غلط دای ناصر خسرویت دیو تسویند دیو چوفت ده دیوند اسلام مرد چیز از دیو ضرر نیست دین مرد چیز از دیو ضرر نیست به دیو نریفت دیدن داد منین ایدت وین داد پس ماشم مثل این نور باید ده به دیو چای معروف داد ما بیسین داد باید داد ماش ایومین ماش رسمت رواجت رجعین انسا داد باید ده زنده وین ده داد این لب قدیم این داد ده داد دویسین ده تسندک قدیمه تاریخ ماشند سرانگین تاریخ ماشند ویت دیجات داد باید فوق وقت زنده وین دیو زنده چی دو جات باید ماش خو ایدنتیتی تاریخه خو تاریخ خودم فهمم بده ماشم چای ده ماشم خوشنونه ماشم وخونه ماشم روشونه ماشم شکوشمه ماشم ار قوم خو قوم نمده اما ماشند یوث عمومه زون فرهنگه ده ماشو یک جات سکشت ده دادیم فقط ماشند داد خصوصیتین ماشند سا دیو یو ماش یک جات سکشت یو ماش عوضه فرهنگی یا زون فرهنگی ونو پامیر ده یدن دیو زوین یوث یدن دیو
رجعین جیوت دیو سور جیوت دیو غام جیوت دیو باورین جیوت ایوی باورین ده خوشنون بیفتبینه رشونن دی مسیک واد ایوی باورین ده رشونن تبینه پرواخم مستسابه ایواد باورین پرواخم مستشات جای غاج نکشت اریوت جای توف نکشت یوت جای غاج نکشت خیر بپیت جای بجین نزوید رشونن مسیکو yazgulum mesiko خوونان mesiko arjunsa edi dad farhangin edi dadi mashak jochusho masha din dolch nomide auzaye farhangiye pomir اما یه معنات نیست ده ماش قومیت نمی یا ماش ناسیونالیست لیوین یو پامیره نه ماشم خوشنانی امیدن خوشنانه رشونه امیدن رشونه هر تمام خو قوم قده اما فوق هم یک دیگر قده یک جا ست هده اگه وش تلیفون میده ارو خوشنانی چید آیا یه وقتی خفه نسید لیدر اتامو چید چیز اگه وش تلیفون میده خوشنانی جریب یه رشونه خفه نسید نلیفده خیر سر باشن جریب رشونه وافین تو دلیف خوشنانی جریب یا لیفو میده رو خوشنانی توقع ممکن ده ای از گلومه مالول سید لیفده ده چیز ده از مسیدم توقع خوکالتی که متا تو دم خوشنانی توقع لیفه دی جات ده لکی ده از یک دیگر جدا معصب هم فقط ماشند عمومه ود دی جات مشغولیون پامیره چید پامیر توقع، پامیر سور، پامیر ساز، پامیر زف دی جاده از یک دیگر ماش اچت جدا معصبم اما جدا اصلی هم و ماش خوبنانه هرچی دیوم خو قوم نمده اما دی جاد ماش ده رو تلیفه ماشم پامیر ایک دی جاد بعد دوستین را وقت بیختیم بدخشانه راست بدخشانه مثل یاسد ماش ولایت نم دو طرف دریا دی ولایتین بدخشان اما بدخشان دیگه قومی مثل درون زندگی کننده وی فرهنگ ماشن جنو نیست مثال بدخشان دیشیست قومی ده ترکیه واد قرغیزی واد ازبکی واد ترکمنی واد ازورایی واد بعد دیگه میروی تو میروی دیگه لپات قومی نینده تاجیکی واد دیگه ولی داد بعد فرهنگ زیو دادی ماش جنو نیست بدخشانی هم ماش ولایت بدخشان اما ماش فرهنگ پامیر فرهنگ ماش قوم خوبنانه و خونه شکوشمه هرچی دیومند و قوم اما ماش فرهنگ فرهنگ پامیر زف فوقا یه وقت ده پامیر دیونجا ده دادین یکی دیگر قدمانند یست دین الاف چیزی ماشن ده ماش پالر قومی نتسویف قدیم اسماننده ماشن یست اما یک دون غلای واد نیست ده واد ماشت تاثیر کنه یا ماشن بیفته تاثیر کشید ارتون که مثلا تچسام دیگه قومی ده ماش پالر اینسا ارمت بیف کنه بیف حق واد خو قوم بی ماش خو قوم اما ماشن لب چیزی نده ماش یک دیگر قده یک جو کنین بعد لاوی است ده واد سلیوین ده رو ازم مثال خوشنانه نیست ازم روشانه نیست ازم پامیر نیست دیونجا ده واد ماش قده عمومه یعنی ده که روس گفته آبشی مشترک یه چیز خون ماش قده نوینین ده واد از ماش قده بیگناه خو احساس کنین اکید بیگناهی ماشم پیف کور نیست ماش بیگناه بیف نکنم حساب اما وقت خوب است بیگناه خو حساب کنین بعد وقت سین یک قومی ده ماش پالنده یود سوید مثال قوم تاجیک قده یا قوم ترکت ازبکت قرغیز قده وقت چه سین ده نفهمم چیز وقت خوند اکوی خوبنانی ده یا شلیف در روزم خوبنانی نیست روزم تاجیک یا این خوبنانی قده مشترک ده قبش ای چیز از خون نورید اما ای تاجیک قده یود سفرید نوزن وادین چیز بعد ده جات ده ماشم فوق مسلم ایچ قوم کندانست فوق قوم باشند اما خوب باشندین ماش باید ما بنسام اگه ماش طریق اکیده ماش خو قومیت خو ایدنتیتی تاریخ قوم ماش تناز دویدم دت تناویم ایتا وستا بیست لب چیزینه ماشند چیده از می جملند تمرد لیفو میده ماش ایومین نیشی فقط بید جن
اما ماشم ایگویف ایومین ده شش انجوش ده وادی ماشن سنست حرمت ویف کنام ویف مس اما ویف پالنده مثل روزدار ایام قربان ایام دیو پالنده خیر بچور خو بشتین جنبون خو شیج زوست خو دشی نشتید خو چی دیده خو انبورتاپون خو نوات دیست که ایامی ماشن ده الاوی دیوین چیدن الاوی دیوین عمومه قشلوقین دیو که مسمع بنیسن باید دیو که مس زنده کنم ایده نور دنیون ده مردمان یک دونده که یه چیز فرهنگی ده یو قدیمی تسوید سین خود سی مرو مولین خو یدین خو بز زنده کنین ده لیو ارویم باید رسته ده یا ماش تاریخ ماشد دویست ایده چندی تاریخ ماشند از ماش سعی ماش تلاش ایده کوشش کنم ایده رو خود تاریخ ما بنیسم خود تاریخ زنده لکم تاریخ تا چیز قطع زنده است ماش تاریخ نوشت نسید ماش تاریخ پتوه تاریخ ماشند بس خود تاریخ اگه خویش کنم ایده تنوشن این تاریخ اجتماعی خورد تنوشن باید ایدم تاریخ اجتماعی ده ماش ایومین وین ماش پوشاک وید ماش سور وید ماش غم وید فقط ایداد مگم وین ده ماش داد شاید سینه ده رو ماشن تاریخ اگه یادم خوبه درو اسمون ززامت مردم فهم روی دادین تمنیست دادین سیگه جزوش چن یا تا تاریخ نسوید خب دوستین حالا بدیتم وقت از ننجاوم من گابی دون بود اگه تمنشش و سوال و دوستین رو ایچای چیز خوش کشیده زیاده کشید مرحمت سمت ما خدمتند اگه سوال سوید پیش دید اقدام موضوع قدم دوستان سوال نیست من دیگه خواهی خواهد التماس استمایده ایداد فایلین انسا ایداد افیر دیولوام داد انسا یا برنامه‌ین دادین مهنت دیفت سود دیفت چند ها کتاب داوز شویمت دیفت جام کنم اسی کتابند این داد نیست از چند ها کتابند دیفت جام کنم دیفت وارم بده تمقتی ده باش دیف کنم بده یست ده از ایده نیم ساعت یا ای ساعتند 15 دقیقه فایده نوک بده اگه 15 دقیقه فایده نوک تا فایده دنسا لب خلای ده ماش اسی چیز میتند 15 دقیقه فایده تسازم مخوی خد التماسی که دستم ایده دیگه این قد مثلی باش کنید اکواد ده وقت بیفن سنه سود اگه وقتند نواردین یا دیدین نرشتو بیفر دیو بازید دادین یوتیوب مسیاست پامیر 04 پامیر 04 یوتیوب منوم دین یستین فیسبوک تمیز دروز وقتی داد رسید خوبت تمیز سرچون واردی مر گروپین تا دیو بازید دیو ده یست ده دوستین ده خواهش کنین ده رو ماش فرهنگ فهمم خود تاریخ فهمم خود گذشته فهمم خود عادت باب فهمم داد ماشرد لبت یاردم تماشر کنید دیگه این قدم است باش دیو کنید شریک کنید بخیل ما که دنده لبت قلوق تمرد سلامت وید رشید ورود دیو ایومین هر جون سبود جات
Arachidum za grupa vod mobail bashan nestoid az april mondi det efirin tin mobail at bashan tam azor bol mawzudan khorne bishum de در باره ایومین بامیر ایومین لب bashan gab ممکنه ده یک هفته یا شنبه یا یک نورینجنو یک شنبه در باره مش خوونن ایومین یک فایل یا افیر یا برنامه انجام ده دیفو ایومین ده چق کنم ده چدیم ایومین ماشم ویت چیز جاتین داد ویت چدیم مناسبتین جات و سرانگین داد بیدج سرانگ دیو واردیم دیو زنده کنم زنده دیو لاکم باشند دیکور مسکنم راستو گاب فنا از دیو چیز ده فقط هم دیو بنیسچ ماشن شیچ یک بردست که در باره خیر پچورم لود ای وس ماش ورودار از وروی از افغانستان اندوی ناله رو ماش قشلو قنیک داد گاپینست تو دیوین از کادم وریدادی ماشن نیست خب بعد دیدست که آدمی نیست ده ورشوی دود نیم لوی لوی درایم مو دود نیست تو چیزا دست که مود لوی نایورو بیغمت فوکتر دیو فریدا نودر شوی و فوکتر دیو بوزیت ارچر دیو تا بوزیت ورودار ارچر دیو تا بوزیت اخزنین دارین در کور فوکتر بیغمت خسول پیخت چیزتون تو زارا کمی کشتی و دیچ گپ نیست ماشم فقط خودیم ماش نشون از цели das мупомир зев монишун маш зев маш нишун фукат ам ядан дичайт аз чи харминдан савам бигамат пехц армо паёмгиртам сцаневише уста ҷавоб тур навиштотоз нанавишум ё тарқивум тур ё темекӯдам во тасаввурат ҷавоб дадам деустур дикшиҷат мисли во уста навишто саввурат ҷавоб навишто ла бахтан ҷивёта баъд тур қивум во агар ца навишата ё иде тутамур қиве ё иде икаравише чуқ саввол пихсаро икӯдан лаки то саввол ҷавоб виде дигаи мисфаҳмин мумкин то савволаб اساس سوال یا ویده لب فهمتو در کرده اگه اوزم جواب ده دو سواردیم دیگه دوستیم استفامین گندانست بخیل ما که پیخ سو سوال Uzun bütün uç 5 su savulu. Şimdi گفتم مزورتمز غلش ما كده ياترانگن savul ya vitun sana پیخ. جانبیک برو فقیرین نه تو savul زدت فقیرین این چای. فقيرين ديت لابد درويش مسلوين درويش داس درويزاgar يو اس جوجي عند دوستون ديفلوفين جوجي يرونت عربي دولتين ديفلوفين درويش قلندر مس ديفلوفين فقير مس ديفلوفين اگر تو مقصدك داد سوين دادي مردمين ده دیو کور دیو زندگی نجدو قشلاقی نجدو یا اگر تو فکر ایده از چیز سوید از یه طبقه از مردم ده خونین دولا پس گروهین انسر و سیدین شایین بیکتر و فقیرین داد فقیرین اگر تو گاب کس دیو سوید دیوین الاب جوی رایت مثلوین دادین با مردمین ده اساسه پومیره و خوونان خلقین ایداد رید جنس اگر تو مقصد سوالی کس ده سوید داد فقیرین ایداد ده
دادین دیونو من داد فقیر ده شاینه یا تا سعید یا تا یه تا دمردم اندین دبو قد الزمان دفوقت این از دیو پر جوفت تا دیون صد کارگر دیورد یعنی ده ایکو اقوان خوبنان تصفوت دیگه جایت چه مردم وینده به مولد به زمین است به پر جوفت و این صد مولدارت زمین دار دادیت وی مولد زمین تی ور کور شد دیونو من داد فقیر یعنی ای چیز دیون نیست فقیر از فقرا از فقر از بیچاره گنده زوفچین اگه که تو سوال سفید یعنی از دو چیز دفهمم درویش درویزگر گدایگر ادم و صوفیان انت دلوینه ده درویش یعنی ده ودین صوف خصلت ویوند دینر ده شریعت دینر کام ده باور دادینت ویوند فلسفه خو فلسفه قط زندگی کنه یب داده تا یب ده دیدم ده فقیرین خوبنان ده کلاس از مردمین فقیر نمیداد برو ماش زیف عموما ایده زبان شناسی اندست که باور دیونده ده ناله ایچ زیف یا تا توزا نرست هر زیف ده علاج و من نیست یا تا الاف خو ضروریین و چیزی نه زلول بیورد در کورین از دیگه زیفی مگم زیست نوی ده زلیک زیفین دیده ماش زیف ده نیست اتر Европа места са и дивзивенца че се еден аралашин да дигар кате се цене де ага тама тер скандинавийски дәүләтенца вет дивцавинит Дания йо Денмарк Норвегия Норвеги Свиден هر دەوڵەتین داچە هر ديف ودام ویني ده ايجوين دي نيستن ده نقل كنين يك ديگر قته تو فکر کنه ده تا زفت نقل كنين اما ده هر زفت نقل كنين نرويجيان دانش سويدش هر زفت ده نقل كنين اما يك ديگر جاب فاهمين ده زوینن دیف تاثیر یک دیگر تلاب ماشم نس اگه ایدیس گتر پروتساتیست ممکنه ده یه وقتی ده روشون خوزفت نقل کی خوبنون خوزفت و خون خوزفت یک دیگر فهمم ارشدیم خوزفت نقل کی نامتا یک دیگر گپ فهمم زبان به تاثیر نیست اما زب توزان نگاه چی دو ورد یوی ده نو لغات میزدو بیگونه لغات جویت اگه امکانیت سفید باشند که یا جای وام زف درون انساسیت میزدو یا ایده اکوام لغات قبول چیدو بعد وام خزفت وام ورشتو وام گردون چیدو فعل وامرد وردو دیت تفارت هم بده خزف نگاه کنم ییب یکی ده خزفت بیده سعی کنم کوشش کنم بده خزفت بیده نقل کنم توزده نقل کنم سرانگ هر میثودم باید نیست یه قوغز زخور خو چرت داد خو قطه ایکواد کلمه یه نده تو فهمیده ترماش زویم بعد روسیت تسایف چی تو بعد وی وردی معنو شکر یم کوی کم ماش زفت اویا کم نستو یم سرانگ اسکایم یاد چی بعد درد معنو شکیدو خود دیف خور نوشتو یکی ده خزفت شعر نوشتو خزفت داستان نوشتو شعرند قاعده شعر تنوردی زفتو زاکش دونجا ده شعرند یک به خو وزنت قوفه شعر جت از دیگه زوین نوچور تو ساویده زیز خطر بمواره مثلا شما شگه خوبنان زفت شعر تنوشم نوچور هم ده از فارسی مگم تر ببارم ده یا ما شعر بیدیده سوید اما داستان هم دستگنست داستان تنوشه داستان تو کوشش کنیده یک بیف توزه لغاتین تو خوزم پیدا کرده و خو داستان بیف جای داده یه خو کودکی انقدر خوزفت نقل چیدو ادلب اساسه کودکی انت طلب تاثیری کد کشته ده واد باید
خزفته قاب دادين خزفته ويفند نقل ويفقة السود إذا بعد لكن خزف مارن ياسين بعد ديت تماشفار ديمده خزف توزع لاكم يفرو ديكرو بيخ شده كلمات ماش زفت شي سود كلمات ماش زفت قديمه قاب يستا جتساك ده مرد فيست ده اكيد جتساك خبث اد باید کلمه وید یلا بلیوین ده جتساك معنی اجا اما ماشن چون ماش زوند ادبیات نوش نوشت نسیت ازیدم معلوم سده هجا معنی اد ندید کلمه ماش زوند جتساك کلمه جتساكين كلمين یا واژه‌ین من فکر که کس ده ارتسونم تشکوش فرهنگ خوبنانه مثل نوشم قریبه 400 صفحه است ده خوبنانه قطعه اما ارتسونم تشکود غیر کس ده گتسک چیز گم نفرده خوبنانه زبان قدیما گتسک ودش کلمه ایده معناتی ده نور ادبیاتند استفاده تسید ده معنی تماشن نبودش اما گتسک که ده مو فکر قطعه مو شرط قطعه ده اکید فید خب برادر زف توزا چی داورد ایداد پندین ایده خود زفته گاب ده دو خود زفته نقل چی دو آدم از خود زف شرمنده هم هستید سر بشاندی کد از خود زف ده آدم شرمنده است يوتا خوزف بنست شي چیزی ماش زفند يميتو مثل بشان يد كلمة يد فورسن ده يد بايد فيد بجاي أولي يد أولي عربي انتزوش يقدم ماش بشان شيش فورس زبوني يد ماش بارين زبي فرسلم يقدم بشان يقدم أولي جاي ده استفاده كنكنين دون جت ده چیز بيفنسوش تعصب بيفنسوش ماش قده ماش سوا مسخوني نزفم وارم تر خوزف اگه بشان قدیمه کلمه بشان با شان با عظمت بلند اده شدم عالی لوین اما ایدم بشان نلوین یا ایده شد فرصت زمان قیماق ترکی لوین اتا ما شاگه تلی فهم روی قیماق ترکی جایتی که ازدم پامیر زوین ده مروب زید ایده خوگنان زفت یا روشن زفت مروب زید ده مروب نزین ده اونجا قبول ده نکنین ایده ترکی قبول کنین اما از ماش زوین قبول نکنین اوتایتا اوچایت اپایتا اونایت وکایت اکالوین ایده ترکی اما ماشی چه کدی فرسلی فهم راست ماش زبان می میفزید ریشن زبان سر باشن خوشو پد ایده چه نزست اینجا ده تعصب قطعی نخمان ست دیجات این داد سفر ورودوگاه پروسه اوزم زبان شناس نیست ممکور تاریخ قده تاریخ اند نوردید آدم ده ایدش تکیدم ووش سوچه خویدید بس چیز نیست نریشین زفت ایدن نخوفنه نزفت سوچه ایدم سوچه جای دیتم توزای کیدن سوش توزا خوفنه نه دیجا ده من دوزم زبان شناس نیست اوزم ممکور تاریخ قد لبده دیجات از نوردی میده صرف توزای ده صد خوفنه نقل کنم
ایجاد بخشش طلبم اتایت زبان شناسیند باید که بیده و دقت دردین تو قبل باشن روسته تو قبل خاطر رازی از مس کوشش کنم میده ایده کنم اما الاف قبی یادین ده تاریخند ویو فهمون تو ماش زفتر قین تماga proste det och där marchen zafant bide det لب شان قابد مو خزف مس باید آدم فهمد تما باور که توز باز آدمی نلا وقتی خبر لیفین در ماشم مثال 4 سال 5 سال یا توی شده لیف در روزم خزف رنوفت واسه دیده خورنا وردی میده ارمکال دین جوی نسته ده ایت سرانگ ده یا آدم 5 سال یا 7 سال خواتن از خدا دادن درد شده ده خزف رنوفت واسه مسازا رو 984 توی جن از خوب نیوند 1984 از خوبنانم تویشن روسا زوام از خودشود خوبنانم نرینوفت انگلیسی هم از خودشود خوبنانم نرینوفت فرانسوزه یا فرانسوی هم از خودشود خوبنانم نرینوفت شج عربی مس ده خود شوق تفهمم خوبنانی زوام نرینوفت هرچه خاطر نقل ساکنم دیگه زویه ممکنه ده از روسه تر انگلیسه یه چقدر گابسن بوری چرت دادم اما ایده خوبنه نزف بی چرت دادوات نقل کنم نرینوشم ایت نوزیم بده ایت سرانگی ده علاوه ده میندست که لیوین در روزم خوزیوم رینوشت تامی داشت سفر ورود سرانگ باشندی که داشت ماشند خب با قوت جوانت ماشند است رفون یستیم برجلاگ مسوس فهم میده از رفون اما نکنین دیده یادیش جدم رفون کارگ ماکین رفون خوبنان زفت نوشین فرهنگ دیده لک ام خوبنان بس باید ده رفون زف فهمد از فوق خلیفم ده رفون به خوبنان ای چیزات نیست خوبنان به رفون ای چیزات نیست باید ده فرهنگ نوشتید آمیده یا زف زنده سید آمیده خوبنانی رفون زف قط اخمان ساوین لپشان گابید لبد بودگره و نفهمم فریدایت بودگره یا اید از خوشه یا اید از رستیده نه مس ایده لیوم میده رو خزفته ای چای نره نیست اما راست ده نه اید مس عیب ماشی چیزی نیست سفرید ایچن دت از عیب دور نکنم میدن ده رو چیزر ماشند تن ماجزه فورس کلمه این یا چیزر شد تن ماجزه رو انگلیسی که مس درو دید یا از به طرف از روشون یا از خوبنون یا از واخون انجام وی و مستر وی زف روسه دید خوباتش انگلیسی که مس دید دست گیاست دید جوان ماش زندگی سکنم نوچار هم ماشه لوج گماشه نزده یکسوی مردمینند زندگی وی فقط سکنم ای چیز نود سوینم بیت سپیختم وین دماشه لیدی یک بترید دماش چیزی مم سفد می ماشه پنسل میتسلیوام از افغانستان طرف یا کرنداش میلیود ماشه چکلوت سلیوام یا شابکه ایلیود ماش مغازات سلیوام یا لافکه ایلیود ماش ایشش رو نفهمم قماندان تلویزیون چیز عمر سلیوام یا نچالی کلیود ایده داده نیکوا کلمه ام وده مند مم ترخرق سطحیت توام ورود ترخرق زندگی چود
يكوي وقتين ورسين النوية بعدين خرجند مغازه يتزچود به مغازه انده قلمین دیوین لیدیم چیز بعدین لید کرنداش کلوی ویل لیدیم چیز لیدیم شابکه هر چیز نو سیات اکبت یوین تخو بعدین اکبت اخمان چو سطح روسین لید نچالنیک دادین دیون جاده لاکی اوستونده دیورسید دیون چود نچالیک یا وودین رو کالخوز بعدین لید کالخوز دادین لید کالکوز ده کلمه اینه و ده وستا اینه ماش زفن جوی خور ورود بعد از دیده ماش ماش پونتر دیگه جوی این دراویت سوتت میام دیوین ده انگلیسی تی ملیوت پنسل تا رولو دین کلویا دیگه و بعد روسی کلمه اینه وستا از ماش زفن رید بیت خو بعد راستو گاب ماش زف درونن ده نسته ایلاف کلمه بعد ماش باشند دودمینی ماشن زبان شناسینی ماشن است. وقت باید یویده مسکین لود معادل موز ده معادل کنم قبول یا ده برابرند ایگه کلمه میزدو اگه میزدو نبوفت چور اگه نیست مگه میکنم من قبول کنم مثلا میگه زف قبول هم کنم میشه سر بوی زف فورس زف این اوسیای زوینند اما دون لب کلمه یعنی از انگلیسی از فرانسوی از دیگه زفین زوجته نده مثل شد فرسند سماور ایده روسی کلمه ایده دیت ریدجن نوردین دم زوستو یا سیب زمینه اصلا ترجمه پوم د تر ده فرسند دلیون سیب زمینه فرسی ایرانین ده فرانسوی دلیون پوم د تر ترجمه ده سکنی سیب زمینه ده دمین چیز دمردین ورودین ده کلمه این در چود مش مز بعد إذا شتش جوانين إذا تم جوانين مرويتو شتش إنترنت يست يسترو نثين يك ديار قطع كلمة إذا يا أس روسية أو أز إنجليزية ترمج زفتي أشوام تشوت ده خو مرد خزفته يجا كلمة ومر فريدو أول تي أمردو مر قينة كشوام فهمتو وام قبول شده و دست قینو ده مرکشته ده و تسلی وینده نو مانوس یعنی نو بلدیا یکی کلمه باز زبور وستا وام قطع بلد ساوین خو یا جوین جفست صدوسیمو ایران دی نو ده سازه وست صدوسیمو لب قینه چود یا دایره المعارف فرهنگ لیفدو ید مردم مرد قینه چود اکادمی علم ها فرهنگستان قینه مردم شده ما وستا این داد جوین جفت زوین درونم یک بار دیولوین دو پی دیولوین نویشن دیو شوین دیو داد جوین جفت سین اگه ماشی تلیوام ده ماش نورد نمی چای گتا ماشر ده نکشید مو باوری کد اذا ایچ چای تا ماشر ده نکشید ماش خوبت ده باید خورد کنم وزومی ده باور قدم فخری یک بوراری پیدا شد فخری تا چیز لیفت کلو لوك قلف شش قلف دي تسليفان خلونا نزفت مثل لوك اگه كده سفرتو مقصد سفت لوك خلونا نزفته Ja, det är luftkack. Luftkack. Jots den doim tertsrogam snavat benzina devin qad khutulak del qatata badin luftkack endod. Vi مسو ود يوتسين بدتو داديك بيوتسين هوش فورت خبيره ويتو دادين تيزات شوف vi مسقوق جيزين فوتو بدين vi مسن luftkack. Att luk قلف. Просто
سفر روز نفهم زبان شناس نیستم و چون صدا ماشن لب قدیمه کلمه اید مرد دویست اید بغیر اید فرسند مسکت لوک وجدون جاتک باش چیزی تو خاتین دایم سجل لیدین لاکت مور لاک اید وی کو لوک مور غل اکو مور نور مثلا ماش مور لیوام توپات لیوین یا پچات وام تده دو لاک چوس چیدو لیوین ده لاکت مور دوین لید دوین لاکت مور چوش یعنی ده اید فرسازی و مسکت لاک اکید لوکد یکی چوس چیدو یه وسیله ده بقدر چوس سکن قفل خوید از عربی افچن ات پرو فرسنده مس لوک فضجن بعد مرد دویست ده در انگلیسه اید از کزمی فرس زوینند کزمی اوریوی زوینند توی جن خو uzme dilivom fahride ar kalima nautarmash zivtsayatch begun ayat saved wam agarmash wam jno kalima wam barobar kalima khurtsana vardiyam chido chora mashanesti kom magam qabul kinam شش چوجن تورتین چوج کلچه قنده اما او معنی ندید دون جاده قندین کلچه غیر از تورتی است دقت در داد فخری ده اگه کلچه قند یا قندین کلچه یه پرو از ده تورت مسود ده گردین چو ده قندین واد وین لود کلچه قند توش سرنگ ورده ایدم خو قدیمه کلچه قند واره خو تورت دم کنه دمین کیکن دم ایرانی فرسند دیدم چی جوش قبول هید ماشن سنویت ماشن شش اچگا کلمات سنویت دم کلچه قند جنوب ایدم کلچه قند جنوب اچگا کلمات سنویت توجی کنده دمین ورده جت لیوجت دیدم کلچه قند اما پرو اکسدم تورت روسه کلچه قند دیوم واد توش سرنگ وردیده خیوام کلچه قند تباد چیز لیوه یکی دونده کلچه این چود خو قندین کلچه اصل قطعه وی چود اکشش مثل کنین توجیکستان الغالب وان تپس چیز لیوین ده روسه تورت کنین کلچه قند اتا ایدم ده خو کلچه قند چیز لیوین یو کتابی نوشت سیوم سنفر توجیکستان بوبلیک روسیان بوبلیک زن دیم ووش تیشه کلچه نوشت چند تیشه کلچه اساسا در کار نیست ده مکتبش چی تمن نیست ورسند یه وقت بعد ورس قطعا دندوی خطوی در کار نیست ده تو مکتب سیوم سنف مکتبان در دوار بوبلیک بعد به ترجمه که تیشه کلچه بوبلیک نوجو تو چه چند ترجمه که تیشه کلچه تیشه خیا تیشه اگدیس کیا ترش کلچه ماشه چیکار در خوزف سوارم خو لیوام در ترش کلچه ما شاندین کشتی چای قبول نیست بعد چی دونه وردید ایتاست که ایدش مثال ماش زبان دارو یست خوشپا اتا ماش رو بعد سوام خو وارم رویده تورت گمس روید مسیدس که خود صد گمس کنم دمانی خوشپا پس هم خوشپا تبود سران کنم در یویده ایک کلمه در وردو یویده ایده در قبول شده خو هر وقت ده چه سیده اچگه در نوریه پس که هم خو قدیمه یا که تو کلچه قند تو تاریخ یا دویست یا تو تاریخ هم من جویده خلق توجیک از اسرعای عصر اصلین کلچه این چوش و بینوم بود کلچه قند یا تو تاریخ تو بعد ساوی یه چیزی ده نوی ارتو ادبیات یاش تو هم خود تاریخ بقت بناسه یوگ نسید که دست گید
تو تاریخ یا راست تو کپی راست فرصة زف لا بوي زف اسمعش زف امو تاتش فرصة زف عربي تركيا إذا تركيا دي عربي فرصة زف انت زويا ده هيچ ساتت نرست و انجليزي تا و فرنساوي خلا كامتا ايده كلمة ده تركيا ده عربي هتين در فرصة تديف تزويا ده به فرصه ای چیزات نرسید بعد معنوت نستده فرصن دین در نفس ویتسین ادیک در عربی ترکی کلمه اینه یش دیوان دین دیو جای انجوفج ویوند شد رنوخ شده مثال فخری سری در کلچقاندی دیو جای نگم اساسه کلمه جای ایگا بیگونا کلمه انجوف خو یا بیدتا و بیگونا کلمه شد سر زویده بتوزه وی چیزات نرسید یوشچه فرصه ترجمه ترجمه که و ترجمه جوابگوی نیست جواب ندادین مثال همشیره شفقت اد ترجمه چوجن از روسیه عصر اجداد سسترا میلسرده این چو ترجمه همشیره شفقت اما شش اگه ده فرصن ده دیف پالند افغانستان ایران پرستور لوین یکی پرستور ده نزایزن خورد دونجا ده تعصب کنین اذا ارونای ماشن توجیک زیوده باید توجیک زیود ماش باید ده اسیچ که زیو مازیزم قایموق جویته مروب از پومیرزه و مازیزم دونجا ده اروی ده ماش زیو اذا قایموق ترکی لوام اگه سسترا میلا سردیا ترجمه ترخوزف کنم امشیره شفقت لوام امو پرستور نلوام دونجا ماش زیود یا لوین دکتر خب از ترکی کلمه اید پزشک طبیب نلوین دکتر لوین دکتر لوین بیمارستان نلوین بالنیسا لوین و تلفظ چی دومس نفردیم به روسیت بالنیسا مس نه ایده که روسی و بالنیسا نویشه به بالنیسا اما ایده بیمارستان یا شفاخانه نلوین دونجا ده جیلین جوش قارین جوش ده نه ماش خب باید خوزفتی کنم یزوم جان دوین ده نوشته ده شرکت پخت تازه کنی در نزد وزارت کشاورزی دولت تاجیکستان اراده کردن اجا دولت تاجیکستان معنیش وزارت کشاورزی کمپانی پخت تازه کنی یا شرکت پخت تازه کنی کتاف خب بعد دیگه ارتم مسیاد فانت روی کم وزارت کشاورزی تاجیکستان درون اندیامه ات استگاف به تیراج کمیته آید به دین در نزد پرزیدنت تاجیکستان روی کمیته آید به دین تاجیکستان یا خب معلم تاجیکستان یا سوید و نظارتگر پرزیدنت ات جیل کنین ایلا مردم جیل کنین نای اوز ایمای میخوند کنم از بیگنان زمت ایده که توت دید ما امسویا تون زی که تون نزیزم بشان قابه دیدو علی خورش سلات نیست خورش قرمه ماش تلویم او سوس یا قرمه یا دیوین ده برنج تیرته وام کنه خب بعد برنج ده لکه وام خیدو او سندسی وام تلویم خورش سلات خب فارسی کلمه اید ابو خونه نزمین سلات ویرونچیدو یعنی فقط اینک ده چیزی نبود پیاز رو ایگا فقط این دیو چود آرالا شد چود این دیو سلات ویرونچیدو یک به چیزی که خو اصلت نولاک چیدو خو ویرونچیدو خو تریک دیو سلات خو بس قدیمه آریای کلمه های سلات وصوش سلات خو بس قدیمه آریای کلمه های
خورش ناصر خسرو شعر مثل جوانی است. خورش یعنی خوراک. ناصر خسرو شعر میگه مرغ خورش را نخورد تا نخست، مرغ خورش را نخورد تا نخست، نرم نیابدش به منقار خویش. خورش خوراک معنی مستید، خرچت خوراک. وولف وایت سفید ورج سلام علیک ورم دراز وقت نوین شمتون چقم نچوش سلام تو سلامتی انشالله ساز. خب دوستان، باش چق تیار فخری انده یه پروپیدلو ده چیز دنده برنامه دنده ار انستاگرام نفهم سرانگی صوت فخری. خب فقط سلامت وید، سلامت تمردس مولا طلبم فوق مخويش كده ده يديف ماش چقچقين ده فقط ديف ديام نقل کنم چقچق ديف تسکنم ديف دیگه دوستی نرد فربتو يفقط باش چي دو ده لاكي ده تخوزف خو تاریخ خو فرهنگ مرنسم ده لب ده قد دادم ده اكيد جاب ماشريدش دیگه ما بنسم دیم دبید دبنست دم زندگی دیم با مزه نسیدم دیجاد فقط دی بوزید دوستی نرد الا وینس ده وقت نسید وقت نه دی نوردی نرید زبو وردی چیزید ار یوتیوب مسید است یوتیوب پامیر 04 یا ایده پامیر 04 منوم دین دادرم ار فیسبوک تمز در روز وقتی دادر رسین قلوق تمرد سلامت وید مولا تم فکتند تم نگابون